همراهان جان، یاران مهربان، درود. با بخش دوم بررسی شگفتی‌های کاخ آل‌قاپو در خدمتتون هستم و اجازه بدید بدون هیچ مقدمه‌ای بریم و ادامه گنجینه اسرار این کاخ با شکوه رو ببینیم و لذت ببریم. خب اینجا در ورود مهمانان بلندپایه هست که به محض ورود به سمت پلکان سلطنتی که در سمت راست قرار داشته هدایت می شدن. این هم درب اضطراری یا در خدمتکاران که الان به عنوان مسیر خروجی از اون استفاده میشه. البته الان مسیر ورود بازدید کنندگان طوری طراحی شده که حیات کاخ هم مورد بازدید قرار بگیره. در اینجا پازل‌های سه‌بعدی چوبی از بناهای تاریخی ایران به فروش میرسه و درست در دیوار مقابل میتونیم تیرهای چوبی افقی رو ببینیم که برای محافظت ساختمان در برابر زلزله تعبیه شدن. در این قسمت هم مراحل ساخت کاخ آل‌قاپو به صورت تصویری نمایش داده شده که البته در بین پژوهشگران محل بحث هست. عده‌ای مانند آنچه تصاویر نشون میده معتقدند کاخ یک نقشه کامل نداشته و در طول زمان تکامل پیدا کرده و به این صورت در اومده. وجود خشت‌های کهنه و نو دلیلی بر این نظر هست. اما عده دیگه معتقدند که انسجام بی‌نظیر ساختمان نشان از یک نقشه دقیق داره که در طول زمان تکمیل شده و به این صورت در اومده. اینجا هم حیات کاخ هست که الان به عنوان کافی شاپ از اون استفاده میشه. تمامی این دیوارها دارای نقاشی‌های نفیس بوده که با گذشت زمان از بین رفته و عملیات بازسازی هم به کندی صورت می‌گیره. اما در ابتدای پلکان سلطنتی با کاشی‌های آبی و زرد روبرو میشیم که رنگ آبی نمادی از آسمان و رنگ زرد نماد خورشید هست و استفاده از اونها در پلکان سلطنتی کنایه از تسلط و به زیر آوردن چرخ نیلوفری هست. با بالا رفتن از پلکان به اولین طبقه کاخ میرسیم که اتاق کنترل و انتظار هست. لطفاً به این شومینه توجه کنید که قسمت بالای اون مانند کلاهخود سربازان سفری طراحی شده. از اینجا تا رسیدن به تالار اصلی و محل دیدن پادشاه باید دو طبقه دیگر رو طی کنید که دقیقاً شبیه به همینجا طراحی شده و مراحل کنترل امنیتی و انتظار انجام می شده. این هم طبقه چهارم و
و ایوان ستوندار با 18 ستون. اینجا میتونید زیباترین نما رو از اصفهان و میدان نقش جهان داشته باشید. هنرمندان باغ شهر تاریخی اصفهان در عهد صفوی با استادی تمام زیبایی عناصر طبیعی همچون کوهستان، آسمان، آب و درخت رو با عناصر مصنوع چون خانه و مسجد و بازار در هم آمیختند و موسیقی چشم نوازی را آفریدند که پس از گذشت چندین قرن عظمت اون تماشاگران رو وادار به تحسین میکنه. در این نما میتونید سردر بازار قیصریه رو ملاحظه کنید و حجم اقتصادی رو تصور کنید که بازار بزرگ آن 3 کیلومتر طول و 6 کیلومتر وسعت داشته، به طوری که تا قلب میدان و مسجد جامع عتیق گسترش پیدا می‌کرده. اما 18 ستون این ایوان که سقف گرانبهای آن را به دوش گرفتند از چوب درختان چنار هستند که اخیراً توسط میله‌های آهنی که در میان آن کار گذاشته شده است تقویت شدند. این تورفتگی درون سقف در واقع هنر قرینه‌سازی حوض میان ایوان هست که با افتادن تصویر سقف در حوض جلوه‌ای دوچندان به آن می‌بخشیده. کوهستانی که در تصویر می‌بینید معروف به کوه صفه هست و برخی معتقدند آب مورد استفاده در کاخ به دلیل کیفیت بالای اون از چشمه‌های این کوه به کاخ هدایت می‌شده و به 2 روش در این حوض جریان پیدا می‌کرده. اول توسط پمپ‌های دستی و دوم توسط منبع آبی که هنوز پایه‌های اون وجود داره. چپ حوض توسط 70 قطعه صفحه مسین پوشیده شده که چون خورشیدی نور رو به قرینه خود در سقف بازتاب می‌کرده و سوراخ‌هایی که ملاحظه می‌کنید جهت ورود و خروج آب یا به عنوان فواره استفاده می‌شده. از این ایوان شاهان صفوی می‌توانستند بازی چوگان را تماشا کنند که دروازه‌های اون را ملاحظه می‌کنید. همینطور تماشای مراسم آتشبازی و رژه نیروهای نظامی. اما استخری که در تصویر می‌بینید جدید هست و در دوره پهلوی به میدان اضافه شده. این هم سردر نفیس تالار اصلی و محل ملاقات شاه. در اینجا نکته ظریفی وجود داره که نبوغ طراحان کاخ رو برای ما آشکار میکنه. لطفاً به ارتفاع سقف ورودی تالار توجه کنید. چرا ارتفاع سقف اینقدر پایین هست؟ در گذشته هنگامی که به حضور شاه میرسیدید باید خم میشدید و ادای احترام میکردید، اما این کار برای یک مهمان بلند پایه به خصوص اگر خارجی باشه آزاردهنده و توهین‌آمیز هست. اما با پایین آوردن سقف به طور طبیعی ملاقات کننده وادار میشه برای ورود به تالار خم بشه و ادای احترام کنه بدون اینکه اون رو مجبور به این کار کنید. نقاشی هایی که در قاب های کوچک و بزرگ مشاهده می کنید کار استاد رضا عباسی، مینیاتوریست معروف عصر صفوی و همچنین انجل و لوکا، 2 نقاش معروف هلندی هستند که در زمان صفوی در اصفهان سکونت داشتند.
دقت در این نقاشی ها عمق روابط دولت صفوی از شرق در چین تا نقاط مختلف اروپا در غرب رو برای ما مشخص میکنه. همانطور که در تصاویر هم میبینید تالار در دست تعمیر هست و هنرمندان در پشت پرده ها مشغول به کار مرمت هستند. با خروج از تالار میتوان نمای متفاوتی از شهر اصفهان رو ملاحظه کرد. دالان عریضی که میبینید مستقیم ادامه پیدا میکرده و به کاخ 40 ستون متصل میشده و این ساختمان آجری در سمت راست تصویر هم معروف به توحیدخانه است که محل ذکرگویی و بحث نشینی دراویش بوده. در مسیر رسیدن به طبقات پنجم و ششم باز هم با پله‌های تنگ و باریک روبرو میشیم. طبقه پنجم دارای اتاق‌های متعدد برای استراحت و یا به قولی حرمسرای شاهی بوده که ورودی‌های آن همکنون بسته شده، اما طبقه ششم که معروف به تالار موسیقی هست جهان دیگری از طرح و نقش رو در برابر چشمان بازدید کنندگان به نمایش می‌گذارد. نوازندگان چیره دست عصر صفوی در این تالار هنر خود را در حضور پادشاه صفوی و بزرگان و مهمانان اجرا می‌کردند، اما آنها همواره از وجود یک همکار خاموش بهره می‌بردند. این جشنواره‌های زیبا که درون خود طرح‌هایی از سازهای موسیقی، جام شراب و خورشید رو داره، تنها برای زیبایی نیست بلکه خاصیت اکوستیکی داره، به این معنی که ارتعاش و لرزش اصوات هنگام برخورد با این ساز منظم شده و بهترین کیفیت صدای ممکن رو به گوش میرسونه و اجازه نمیده صداها با یکدیگر مخلوط بشن و اکو پیدا کنن. این هم سقف تالار موسیقی که به 40 پنجره معروفه. هرچند تعداد پنجرها 20 عدد هست، اما با در نظر گرفتن سایه هر کدام مجموع آنها به عدد 40 میرسه. خب دوستان، به نظر شما چند نوازنده در تالار موسیقی اجرا می‌کردند؟ آیا همه مرد بودند یا از نوازندگان خانم هم استفاده می‌شده؟ با اندیشیدن به این سوالات بازدید از اولین شگفتی میدان نقش جهان یعنی کاخ آلقاپو رو به پایان میبریم. به یاد داشته باشید این آثار شکوهمند میراث با ارزش گذشتگان برای ما و آیندگان هست که شایسته است در حفظ و نگهداری آن کوشا باشیم.
اطلاعات ارزشمندی که در اختیار شما خوبان گذاشتم نتیجه سالها تجربه و تحصیل هست. امیدوارم از دیدن این ویدیو که با زحمات زیاد تهیه شده لذت برده باشید و چون همیشه با حمایت‌های خود موجب دلگرمی این جانب شوید. در پناه خداوند مهربان شاد و پیروز باشید.